تجرد نفس ناطقه. بزن قضا نداریم آخه من گشنمه. خدا سلام آجا. علیک. کمک میخوای؟ نه شیخ، سلامت باشی. موز زیادی نمیخوام، یکی دو سکه کافیه. میبینی که یه قرچونو بشه دارم کفایت میکنه. چطوری حاج عبدالله؟ از منزل نو چه خبر؟ خوب سرمست اون بالاهایی ها. این رفیق دنیات هنوز پاوست دنیاست. از 50 گذشتم حاج عبدالله، اما هنوز محبوس عادت و ادعا پای ترک و دل کندنم نیست. میترسم سر آخر سرم به دار برسه و به بیداری نه. بگذاریم. هنوز مشغول نوشتن همون کتابم، اما به قسمت مواد که میرسم احساس میکنم که کنارم نشستی و داری پوزخند میزنی. یادم همیشه میگفتی مولا شدن چه آسون، انسان شدن چه سخته. اما اگه الان حال و روزمو میدیدی حتما میگفتی مولا شدنت چه سخته، آدم شدنت محال. حاج عبدالله حالم خرابه، از شرم فقر و نداری از خونه زدم بیرون، زن و بچه‌م گرسنه‌ن. خودت حال و روزمو بهتر میدونی. میگن سر قبر مؤمن و عالم دعا مستجابه. به صدقه این همه سرخوشی یه دستگیری از این رفیقت بکن. بگو خیلی آشفتم. اللهم صل على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد. السلام عليكم حاج آقا. علیکم السلام. میشه تشریف بیارین؟
یا الله حاج عبدالله، یا الله. حالا اخوی در خدمتم. والا عرضم به حضور شما که این بنده خدا گوشه راه افتاده بود. بله خدا رحمتش کنه. خدا رحمتش. انگار غریبه اینجا. بله ما دیرتر رسیده بودیم، سگا پارش کرده بودن. بله دلمون نیومد رهاش کنیم. بله بعیده که مفلس و در راه مونده باشه، رخت و لباسش به گدا بیچاره ها نمیخورد. عجب. بله ماها برادریم، این برادرم عاقده، اون یکی هم کاتبه. یا الله خسته نباشید. خسته نباشید. ما خیر سرمون داشتیم میرفتیم ده بالا برای عروسی که این بنده خدا رو پیدا کردیم. بله هرچی گفتم اخوی خلق خدا منتظرن، گفت نه الا و بلا جنازه روی زمین بمونه معصیت داره. بله تو زندگیمون مردشوری و گورکنی نکرده بودیم که کردیم. بله شانس رو میبینی حاج آقا؟ یعنی تو ولایت شما دو تا مسلمون پیدا نمیشد این بنده خدا رو بردارن دفنش بکنن؟ آدم خوره و خناق داشته باشه برادر خود رأی خود سر نداشته باشه. استغفرالله. حالا این بنده خدا زنه یا مرده؟ نه مرده. مرده. نمازش هم خوندیم، تنها مونده دفنش که خدا شما رو برای ما فرستاد که اگه زحمتی نباشه شما مرحمت کنید و دفنش کنید. نه خبی آخه کار من نیست، من که نمیتونم. گناه داره، دستش از دنیا کوتاهه، بو میفته. ما خیلی دیرمون شده، مردم منتظرن، لابد دیگه الان از فوش دادن خسته شدن، دارن لعن و نفرین میفرستن بهمون. شما یه مرحمتی بکن، اجرتونم محفوظه. لا اله الا الله. باش دست شما هم درد نکنه که تو اینجا آوردیم. خدا خیرتون. خیلی ممنون، خدا عوضتون بده. بفرمی. خیلی پیش، به سلامت. خدا حافظ. خدا نگه داره. بجنبید. برادر، اخوی، سکهاتون. اجرت کار خیر شماست، خدا خیرت بده. خدا حافظ. خدا حافظ شما. بسم الله الرحمن الرحیم. ای دنیا، ای دنیا، ای ماده شتر بدرو، خب سوار تو زمین زدی و رفتی. آدم یه عمر برای دنیا حلال حرام کنه، جنازش رو زمین بمونه، سگا بیان سراغ لاشش، برای خاک کردنش منت سرش بذارم. خدای خودت دریاب، منو از عقد این عروس هزار داماد در بیار. همچنان در بند خود بودی که بودی. مولا مهدی، از کجا میدونی که فردا کی تو رو میخواد خاک کنه؟ چه خوب گفت مولام، دنیا تو رو سه طلاقه کردم که در اون رجوعی نیست. آه دنیا، دنیا، آه از کمی توشه، طولانی بودن راه، دوری سفر، سختی و عظمت ورود. وای الهی نظر تو بر نگرده.
اینجا کجاست؟ اینجا برزخ ناصره. تو مردی؟ نمیدونم، شاید مردم. من مردم؟ اون قصر بزرگو میبینی؟ نه، من چیزی نمیبینم. چشات هنوز عادت نکرده، پس نمردی. من کاظمم، پسرموی ناصر. ما قوم و خویش ناصری اومدیم دلداریش بدیم از وطن جدید نترسه. اونی که اون وسط نشسته ناصره، میشناسیش؟ نه. خودت بدرقش کردی. نه، من نمیشناسمش. چرا انقدر به هم ریخته است؟ ترس از دیدن اون چه که تو با حال نمیدیده. تو نمیترسی؟ خب به نظر من هرچی هست هست دیگه، و هسته تو هر لباسی که هست آشناست. تو بر میگردی، درسته؟ شما کی هستی؟ من ناصرم برادر. خوشحالم که میتونی برگردی. ببینم اینجا کجاست؟ اینجا برزخ منه تا قیامت، و تو مهمون منی. من به تو مدیونم مؤمن. چه دینی؟ من اولین باره که شما رو میبینم. روزی که قرار بود بیام اینجا غریب بودم و تنها. کسی از قوم و خویشام نبودن که بدن منو دفن بکنن، یادته؟ کی بود؟ انگار خیلی وقت گذشته، نه؟ به زمان دنیا بیش از 1000 سال. عجب. آدم اینجا که میاد فکر میکنه از اول اینجا بوده، اما خواب بوده حالا بیدار شده. عمر دنیا در حد یه خواب کوتاه میشه. ببینم پیرمرد، اینجا اوضاع چطوره؟ خوبی؟ خیلی خوبه. از هر نعمتی که تصورشو بکنی هر چیزی بهترینش اینجاست. اما من یه دینی به گردنمه، یه اشتباه که حال و روزمو خراب کرده. کاش در دنیا آدم بهتری بودم. کاش بیشتر لا اله الا الله گفته بودم. کاش بیشتر سبحان الله گفته بودم. میدونم بچه هات گرسنه‌ن. این کیسه برنج رو در عوض خدمتی که برام کردی براشون ببر. چرا اینقدر به هم ریخته و ناخوش احوالی؟ چرا صورتت اینطوری شد؟ ناخوش نیستم، تختشه. وقت چی؟ وقت رفتن. طبق سنگین از آهن که روی سرم میذارم.
انقدر سنگینه که گردنم میشکنه و تا مچ پا توی زمین فرو میره. بعد روی سینی آهن جوشان میریزن که دردم سینی رو سوراخ میکنه و سر منو تو خودش آب میکنه. بوی سرخ شدن و بریان شدنشو احساس میکنه. هزار بار آرزوی مرگ میکنه اما نمیمیرم. چنان دردی وجودمو میگیره که دعا میکنم هرگز از مادر زاییده نشده بودم. از درد فریاد میزنم. به جای صدای من آه و ناله اون کسی که از من شکایت داره مثل بوق و کرنا توی گوشم میپیچه. از این دو مأمور میپرسم تا کی باید این عذابو تحمل کنم؟ اونا میگن تا وقتی که اسرافیل تو سور قیامت بدمه باید هر روز یک نوبت این عذاب رو تحمل کنی. من چقدر در حق خودم بدی کردم. چرا؟ تجسم چه عمل سعیهی که ازتون سر زده؟ به خاطر داوری نابجا، قضاوت باطل، زبونی که به ناحق حکم کرد. اگه برگشتی بامی فروش طبق به سر و تو بازار داره میچرخه. ازش حلالیت بطلب. بگو نیم سکه هم مال تو بود. بگو نیم سکه هم مال تو بود. رازیش کن. چه تابستونیه که بشر از داغی آفتاب به سوراخ قب پناه برده. قش کرده بودی؟ نمیدونم. یه ها سرم گیج رفت. شاید از گرسنگی بوده. این جنازه بو گرفت. دفنش کن. آقای پیرمرد، صبر کن. الان چه وقتیه؟ چیزی به غروب نمونده. تو کی اومدی اینجا؟ وقتی اومدی من کجا بودم؟ من از دور جنازه رو که دیدم اومدم جلو. دیدم اون پایین کیفور نشستی. هر چی صدات کردم جواب نمیدادی. من چیزی نشنیدم. معلوم بود تو عالم دیگه سیر میکردی. بهت نمیاد بنگی چرسی باشی. اگرم میکشی کمتر بکش. برای بدن ضرر داره. اللهم صل على محمد. خدا رحمتت کنه. یا الله.
آهای پیره مرد بیا. شما رو این سنگ چیزی میبینی؟ یه کیسه. پس میبینی. آها مال شماست. لا لا الا الله. آفتاب به مغزت خورده؟ چه بوی خوبی میاد. سلام علیکم آجا. علیک. بازم توی شیخ؟ گفتم که شاگرد نمیخوام. چه عطری؟ این کیسه برنج شما برای من صدقه فرستادی؟ عطری داره این برنج. این برنج نیست، تلاس. هوش از سر آدم میبره. از کجا آوردیش؟ شوخی نکن مومن. پس این کیسه رو شما نفرستدی؟ من برای بابامم برنج نمیفرستم. برای تو بفرستم تو این قحطی؟ با این حال حاضرم همه این برنج رو بخرم. اصل بارش کجاست؟ چقدر از این داری؟ همینه. از کجا آوردیش؟ نمیدونم. این یه توفه است. صبر کن شیخ. من به عمرم همچین برنجی ندیدم. حاضرم با دو کیسه برنج بزرگ عوض کنم. نه. سه کیسه. خدا نگهدار. چهار کیسه. شیخ. شیخ چهار کیسه. استاد روایتی رو فرمودن که برای من خیلی قابل تأمل. این که مولا علی میفرمایند دنیا بازار زیان است، یعنی شما هر جوری که به سمت دنیا بری زیان میکنی. سلام علیکم شیخ علی جان. سلام علیکم. مباحثه دارم آقا. عرضی داشتم، کار واجبیه. من شرمندم، خدمتتون میرسم. عذر میخوام. یا الله. مخلصم آقا. خوش آمدید. عرض ادب. بزرگواری. ز در درا و شبستان ما منور کن. آشه کار مهمی دارم، عجله دارم. در خدمتتون هستم. یا الله. جهان جهان، دوش کجا بوده ای؟ خبریه؟ این چشم و گوشمون بسته است. دماغمون که باز آقا. جان شیخ علی، تو این قحطی رو نداری؟ این بوی عجیب غریب کجاست؟ آخ که روحم جدا شد از افسار جسد. شیخ علی اینقدر سر به سرم نذار، کار فوری دارم. نه دیگه آجاقا، تا نگید نمیشه. مدعی خواست که آید به تماشاگه راست. زهره ندارم که بگویم تو را. بی من بیچاره چرا بوده آجاقا؟ ببخشید، کار فوری تو رو مفهمید. شیخ علی، هر زمان زکریا به دیدار مریم میرفت در محراب طعامی میدید که از نزد خداوند آمده بود. بسم الله الرحمن الرحیم. کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا، قال یا مریم انا لک هذا، قالت هو من عند الله، ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب. تا همینجا کافی. حالا درباره این آیه برام بگو. بگو شیخ. حاج آقا شما خودتون استادید، درس میپرسید؟ شیخ علی میخوام از زبون شما بشنوم. یا الله بفرمایید. یا الله بفرمایید. این آیه اشاره به این داره که از مقام غیب غذای بهشتی نازل میشده و صورت مادی پیدا میگرده، چنانچه حضرت مریم در جواب زکریا میفرماید
قالت هو من عند الله. پس غذای دنیایی نبوده آجا خان. اما هرچی بوده از جنس شبه و خیالم نبوده، یعنی باقی مردم میتونستم ببینم، قابل لمس بوده، قابل خوردن بوده، مثل خرمایی که مریم میخوره. صد البته. عجب برنجیه، چه عطر و طعمی داره، جان آدم حال میاد. رو خوریم بچه ها. حضرت عیسی سفره برای یاران خود میانداخته، غذا از غیب ظاهر میکرده و قابل خوردن بوده؟ بله، هم میخوردن هم سیر میشدن. البته باز هم اکثر هم لا یؤمنون. بله، فقط برای پیامبران و اولیا. سوال منم هم همینه شیخ علی، میخوام ببینم آیا ممکنه برای انسانهای عادی هم غذای آسمانی ظاهر بشه؟ میدونم گفتی نپرس، اما دوست دارم بدونم. بهم بگی، قول میدم به کسی نگم، بین خودمون میمونه. علی الظاهر میشه، چرا که در ادامه همین آیه میخونیم اعوذ بالله من شیطان الرجیم، قال یا مریم انا لك هذا قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. خداوند اگر بخواد به غیر حساب به هر کسی رزق و روزی عنایت میکنه. عجب. آقا مولا مهدی، نکنه کج فهمی بکنی، مثل این طوایف دراویش و صوفی بری در محراب بشینی از خداوند بخوای بهت رزق و روزی بده، ها کار درستی نیست. نه کجا آج آقا؟ کار مهمتون همین بود؟ آقا ملا مهدی، لا اله الا الله، هرچی خیره انشالله پیش میاد. چی شده؟ چرا اینقدر عرق کردی؟ چیزی نیست، یکم ناخوش احوالم. ناخوشی؟ قضیه این کیسه برن چیه؟ اگه قول بدی بین خودمون بمونه رازی شو بهت میگم. چه رازی؟ این برنجی که تو سفرمونه یه نعمت زمینی نیست. نمیفهمم، هر برنجی از زمین در میاد. زمین این برنج و زمینی که رو اون راه میریم فرق میکنه. مهدی جان، گرسنگی بهت فشار آورده، بیا غذا بخور. آسیه. بله. از کیسه برنج چقدر برداشتی؟ نصفشو. برو یه سر به کیسه بزن. حاج آقا کیسه برنج مثل اولش پره. یا سلام خواهر. سلام هانیه جان. سلام علیکم. سلام علیکم، خوش آمدین، بفرمایید. چه خبر خواهر؟ سری به ما زدیم. تو رو خدا ببخشید، هر کاری کردم جلوی خودم رو بگیرم نتونستم. اومدم ازت بپرسم چی پختی که انقدر خوشبوه؟ راست میگه، به مام بگو. از کجا خریدین؟ همسایه‌ها بودن، اونا هم مدهوش عطروبوی این برنج شدن، اومدن یه مقدار بگیرن قاطی برنجاشون کنن.
خب یه مقدار دانشم ببر. فقط درباره رازی که بهت گفتم مبادا حرفی بزنی. چرا نگم؟ تا دیروز با تحقیر به ما نگاه میکردن. دلم میخواد همه شون بدونن شوهرم اگرچه فقیره، اما از بهشت براش تحفه میفرستم. آسیه، از غیب حرف زدن تحفه سربالاست. نگام کن، فقط سکوت همین، کاری که گفتم بکن. با کی کار داری حاج آقا؟ از صبح‌تا اونجا سر پا وایسادی؟ منتظر کسی هستم. بیا اینجا تا بیاد حاج آقا. بیا اینجا بنشین تا بیاد. بله ممنون. طلبکاری ازش؟ ای بابا طلب چی؟ خب معمولا طلبکارا اینجوری کمین میکنه. یه چند لحظه بشین حاج آقا. من بگم بچه‌های چایی برات بیارم. ممنون. بفهم. سلام علیکم. سلام آقا. بامیه بدم خدمتتون. نه نه با خودت کار دارم. در خدمت رو بفهم. ببینم شما بامی فروشی؟ نه آجا مرغ و خروس میفروشم. بامی هست دیگه. نه نه منظورم اینه که تو این بازار فقط شما بامیه و حلوا میفروشی؟ آجا اگه خریدار بامیه هستی بفرما، ولی مزاحم کسب و کارمون نش. اون سینی رو بذار پایین، کار واجبی. لا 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 بسات نهی از منکر ران انداز، اصلا حوصله ندارم آجا. از چی باید نهی کنم؟ دیروز یکی هم لباس شما پیله کرده بود، الا بلا روی بامی هایی بکش، مگس روش نشینه. خب حالا بکش. من یه سوال دارم، بذار زمین. زمین که نمیشه، ولی اینجا پهلو میشه. ببینم، شما از کسی ناراحتی اخوی؟ ناراحت؟ نه، برای چی ناراحت بشم؟ یعنی از کسی کینهی به دل نداری؟ عصبانی نیستی؟ نه آجاقا، کینه ندارم. ناصر میشناسی؟ ناصر کی هستی؟ ناصر؟ ناصر نامی که به شما ظلم کرده باشه. حاج آقا بامیا خوش میشه، اگه کار نداری ما بریم رد زندگیم. به من پیغام داده که اون نیم سکه مال شما بوده. تا طرف اون مردک اومدی حاجی؟ منو فقط شفی قرار داده، همین برات یه پیغام دارم. چند سال پیش تو همین بازار حاجی یه مشتری اومد از ما بامیه خرید، پولش داد بقیه پولش هم بهش داده، رفت و برگشت مدعی شد یه سکه بهش کم دادم. آقا جون حواست نیست، حواس پرتی داری، پول تو را گمش کردی. من حواسم نیست و حواست هست، به جای 7 تا 6 تا دادی. پدر محترم آقای عزیز، من 7 تا سکه به شما دادم. آقا تو 6 تا دادی حواست نیست. داد چرا میزنی؟ شمردم خودم و چشمم، 7 تا سکه به شما دادم، گذاشتی پرشان رفتی. این های 6 تا بشمارم. یه سکه واسه من ارزش نداره، اما زیر بار حرف زور نمیرم. تو چرا داد میزنی؟ تو چرا داد میزنی؟ کدام زور حرف منه؟ برای میشه داشته باش. اعرابی تو را گمش کردن. من میگه الان بفرما آقا شلوغش کرد تو بازار آبرونه برده. ایو الناس 7 تا سکه بهش دادم رفته گمش کردی. خب آفرین. آره. این آقا رو قبول داری؟ هیچ کیو قبول نداری. آجی آقا هر چی گفت فقط خودم رو قبول دارم. بفرما آقا من قبول دارم. آجی آقا تهمت میزنه. سلام علیکم. سلام آقا. یه لحظه بیاین بین ما داوری کنین. برادر من اینجا غریبم، عجله هم دارم. شما هم که منو نمیشناسین، خودتون صلح کنین. بهتر که همو نمیشناسیم. آقا مسئله صلح نیست، مسئله حیثیته. شما یه لحظه بیاین. از دست شما. لا اله الا الله. چی شده اخوی؟ حاجی آقا شما قضاوت کنین. شما که ماشاءالله از وجناتتون معلومه که مرد خدایید. آقا من یه اشرفی دادم، یه بامیه گرفتم. به جایی که 7 تا سکه بهم بده، آقا 6 تا سکه به من داده.
راست میگه برادر. تمام و کمال، 7 سکه بهش دادم، گذاشته پر شالش، رفته اون ورتر برگشته ادعا میکنه 6 تا بهش داده. من به خاطر یه سکه دروغ نمیگم. منم دروغ نمیگم. بیا بگرد. حالا شما یه سکه بهشون بده. من 100 تا سکه تو جوب میندازم، اما پول ناحق به کسی نمیدم. آقا کدوم ناحق؟ اگه 7 تا سکه داده بودی میگفتم 7 تا سکه دادی. آخه درست نیست. دو تا مؤمن به خاطر یه سکه با هم جر و بحثشون بشه. مسئله یه سکه نیست، مسئله تهمتی که به من زده. برادرا، من این ریش سفید و گرو میذارم، یه کلم حرف میزنم، تقاضا میکنم رو حرف من حرف نیاریم. نه 7 تو، نه 6 تو، وسط میگیریم. 6 و نصفی، شما نصفی سکه به ایشون بده، حال قضیه رو تمومش کنیم بره. نصف چی رو بدم؟ میگم 7 دادم. اگه منو حکم کردین همونی که گفتم. صلوات بفرستین تمام بشه بره. لا صل الله محمد باله هم. باشه میدم، اما راضی نیستم. بگیر. به جهنم. دیدی که حق به حق دار رسی؟ خیلی خوب تموم شد به همین راحتی. درست نیست دو تا مؤمن به خاطر مال دنیا همدیگر رو بکوبن. تمام شده رفت. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ حقش نبود. بد قضاوت کردی، ظلم کردی در حق من. نه ظلم نشد، وسط معامله رو گرفتیم تموم شد و رفت. برو دنبال کسبت، برو برادر. این چه فرمایشی بود که کردی؟ یه بچه صغیرم میتونست اینو بگه. تو باید حرمت ریش سفید خودت رو نگه داری، نباید مفتی خرجش کنی. تو با این حرفت منو دوست کردی، نیم سکم بهم بده کاری، اگر نه مدیونی. استغفرالله، بده کارم شدیم؟ اینقدر چش سفیدی نکن. پیش خودم گفتم حواس پرتی و اشتباه بین دوتا مومن شر را انداخته، اما حالا میبینم نه، کاسب اگه خدا ترس باشه اینقدر به خودش مطمئن نیست. برای نیم سکه یه پیرمرد نوه‌دار رو با بچه صغیر یکی نمیکنه. من که نمیدونستم چی شده، ولی با این لفظ و کلومت بهت نمیاد حرف حق بزنی. به شمام نمیاد با این محاسن حرف ناحق بزنی. شما حرف زور نزن، نیم سکه ما رو جلوی این جماعت بهمون برگردون، ما هم شما رو با حضرت نوح برابر میکنیم. منو بگو یاسین تو گوش خر میخونم. برو خدا جزاتو بده، خدا منم ببخشه. اگه دینی هم به گردن من هست، دین اون پیره مرده. برو خدا حکم تو بکنه، برو بامیاد خوش نشه. میرم، اما ازت نمیگذرم، نمیگذرم. از قضاوت اون مرد خیلی سوختم آجی. خارو خفیفم کرد. بله، خاطر همین آدمی که اینقدر کوچیکم کرد تا قیام قیامت نمیبخشمش. استغفرالله. حالا اگه من تقاضا کنم با هم جایی بریم، لطف میکنیم بیاین؟ زیاد وقتتون رو نمیگیرم. چی بگم؟ آخه میدونی چی حاجی؟ باش، فقط با این بامیاره جای خنک بزنم. بله ممنون. بسم الله. بسم الله. بله اومدم. سلام آسیه جان. سلام هانی. گفتم بیام یه سری بهت بزنم. حال و احوال؟
ممنونم. حال تو چطوره؟ خدا رو شکر خوبم. خب هانیه جان چه خبر؟ راستش خواهر، من از دیشب تا حالا دارم به این برنجه فکر میکنم. گفتم بیام اینجا از خودت بپرسم، ببینم شما از کجا گرفتین، ما هم بریم از همونجا بخریم. خوب میدونی ما نخریدیم. آخه هانیه جان، این برنج یه برنج معمولی نیست. واقعا؟ راست میگی؟ والا چی بگم؟ آخه میدونی خودم خیلی دوست دارم که بگم، ولی خب شوهرم ازم خواسته به کسی چیزی نگم. ای بابا، یه برنج که دیگه این حرفا رو نداره. تو که منو میشناسی، من همسایتم. ببین من دهنم قرصه قرصه، بهت قول میدم به هیچ کسی چی نگم. آره ولی خب عجیبه، فکر نمیکردم این مرد مرده باشه. فکر نمیکردم بخوام اسمشو دوباره بشنوم. هنوز از دستش عصبانی هستی؟ تا قبل اینکه بیام بالا سر قبرش خیلی، اما حالا نمیدونم چی بگم. میبخشیش؟ هر کی تو زندگیش سیر اشتباهات میکنه، منم گناهکارم. پس بگو که بخشیدیش. باش، تو قلبم حلالش کرد، حالا به زبونم بیار، بذار روحش آروم شه. آقا حلالت کردم، خدا تو رو ببخشه. منم ببخش، خدا خیرت. اللهم صل. گفتی اومده بود به خوابتون؟ گمون کنم یه چیزی بین خواب و بیداری. خدا رحمتت کنه. خدا نگهدارت. سلام مادر جان. سلام مادر جان، التماس دعا. محتاجم دعا. یا الله یا الله. چی شد آسیر؟ چرا گریه میکنی؟ خدا منو بکش آقا، خدا منو بکش. میگم چی شده؟ نمیخواستم حرفی بزنم، اما هانیه اینقدر اصرار کرد، اینقدر اصرار کرد که مجبور شدم دهن گل گرفتم و باز کنم و ماجرای کیسه برنج رو براش تعریف کنم. عجب، استغفرالله ربی. وقتی برگشتم خونه از کیسه برنج اثری نبود، حتی یه دونه برنج هم نمونده بود. بله، هر که را اسرار حقا آموختند مهر کردند و دهانش دوختند،
حالا از افشای این راز نتیجه هم گرفتی؟ چی؟ این که افشای راز کردی مسخرم کرد، گفت از بس گشنگی کشیدی سودایی شدی یا هزیون میگی. من چیکار کردم آقا؟ من چیکار کردم آقا؟ خدا حافظ. کجا میری؟ اهل دنیا مثل سوارایی هستن که خوابند و اونا رو میبرند. اگه مردم میدونستن تو این قبرها چی میگذره بازم گناه میکردن.